حمله راکتی طالبان بر میدان هوایی قندهار. امریکا حمله طالبان بر میدان هوایی قندهار را محکوم کرد. به نام خداوند بخشنده و مهربان، بابا تقدیم سلام. به یک از دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. حمله راکتی طالبان بر میدان هوایی قندهار. منابع امنیتی در ولایت قندهار در گفتگو با خبرگزاری افاق حمله راکتی بر میدان هوایی این ولایت را تایید کردند. همزمان طالبان ادعا کردند که این حمله از سوی این گروه انجام شده است. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در توییت نوشت که میدان هوایی قندهار که مرکز نیروهای دولتی است، چهارشنبه 18 حمل هدف حملات راکتی قرار گرفته است. او ادعا کرده که این حمله تلفات سنگین جانی و مالی بر جای گذاشته است. در همین حال، جمال ناصر بارکزای سخنگوی پلیس قندهار در گفتگو با خبرگزاری افق حمله راکتی را تایید کرد، اما از ارائه جزئیات خودداری ورزید. در این راستا برخی از رسانه ها گزارش دادند که دست کم 6 راکت به میدان هوایی قندهار اصابت کرده است. چند پیش نیز طالبان در میدان هوایی قدیمی ولایت خوست یک مرکز نیروهای افغان و خارجی را هدف حملات راکتی قرار داده بودند. در مورد این حمله نیز جزئیات از سوی مسئولان امنیتی منتشر نشد، اما برخی منابع محلی گفتند که در آن به مردم خسارات جانی و مالی وارد شده است. امریکا حمله طالبان بر میدان هوایی قندهار را محکوم کرد. وزارت دفاع امریکا در واکنش به حمله روز گذشته طالبان به میدان هوایی قندهار گفته است که چنین رویکرد طالبان می تواند فرصت به وجود آمده برای صلح را به مشکل مواجه کند. جان کپری سخنگوی وزارت دفاع ایالات متحده امریکا میگوید با آنکه حمله بر میدان هوایی قندهار زیان مالی و جانی در پی نداشته است، اما شمار زیاد از ساکر امریکایی در این میدان هوایی مستقرند. وی میافزاید که طالبان از شرایط توافقنامه دوحه سرپیچی میکنند و حمله بر نظامیان امریکایی در افغانستان برای ما قابل قبول نیست. این در حال است که روز گذشته طالبان چندین راکت بر میدان هوایی قندهار پرتاب کردند که زیان به دنبال نداشت. طالبان مسئولیت این حمله را پذیرفتند. طالبان پیش از این ما با هدف قرار دادن افراد ملکی و افزایش خشونت‌ها در افغانستان شرایط توافقنامه دوحه با ایالات متحده را زیر پا کردند. دیده شود امریکا توافق دوحه با این عملکرد طالبان را حس می کند و یا لغو خواهد کرد. اشرف غنی: هیچ کس نمیتواند از بیرون زعیم آینده افغانستان را انتخاب کند. اشرف غنی رئیس جمهوری انگام ارائه طرح خود برای صلح با تاکید بر گذاری انتخابات گفت که تنها مردم افغانستان میتواند زعیم آینده خود را تعیین کنند و هیچ کس نمیتواند از بیرون زعیم برای مردم افغانستان انتخاب کند. سخنرانی رئیس جمهور در مورد طرح وی روز چهارشنبه 18 حمل از تلویزیون ملی نشر شد. او انتخابات را تنها منبع مشروعیت خواند و گفت که انتخابات سال 1398 بر رقم فشارها برگزار شد و حکومت وی مشروعیت پیدا کرد. اشرف غنی افزود او کنون حکومت منتخب حاضر است به خاطر صلح قربانی و به گفته او تن به انتخابات زود هنگام دهد. رئیس جمهور گفت یک پروپاگاندا است که اشرف غنی برای تکمیل دوره حکومت خود صلح نمیخواهد. او افزود هیچ کس فکر نکند که حکومت استعفا میکند، انتخابات برگزار شود و اقتدار ملی تمثیل شود. اشرف غنی در عین حال تاکید کرد که او شفافترین و آزادترین انتخابات را میخواهد. جنگ به اصول. رئیس جمهور در سخنرانی خود جنگ جاری را به اصول و به حدود خواند و گفت که این جنگ روز به روز بدتر می شود. او با بیان اینکه همه افراد در حال حاضر هدف قرار می گیرند گفت که در تمام جنگ های افغانستان زنان مسنون بودند. اشرف غنی در بخش از صحبت هایش گفت که در برابر جنگ صلح عادلانه و پایدار که به این جنگ چند ساله نقطه پایان بگذارد. او در ادامه گفت که طالبان از آتش بس نباید بترسند و به جای جنگ با آتش بس می توانند اعتماد مردم را کسب کنند. نشست استانبول. رئیس جمهور نشست صلح در استانبول ترکیه را برای پایان بحران افغانستان مهم خواند و گفت که دولت باید با طرح واحد به این نشست اشتراک کند. او گفت که شورای مصالحه ملی برای توحید طرحها کار می کند. اشرف غنی تاکید کرد باید به آواز به ترکیه برمیم تا به دنیا و منطقه به توافق تازه برسیم. شورای مصالحه ملی میگوید به شمول طرح اشرف غنی تا اکنون 30 طرح در مورد صلح دریافت کرده و کمیته برای توحید طرحها موظف شده است. طرح اشرف غنی شامل 3 مرحله است که مطابق آن در نخست باید توافق سیاسی به دست آید و مطابق این توافق
آتش‌بس زیر نظارت سازمان ملل متحد برقرار شود. در مرحله دوم پس از آتش‌بس برگزاری انتخابات برای دست یافتن به حکومت صلح است. در مرحله سوم با حکومت صلح زمینه تعدیل قانون اساسی فراهم خواهد شد. اشرف غنی هنگام ارائه طرح خود گفت 80% قانون اساسی می تواند تغییر کند، اما 20% آن که شامل نوعیت نظام دین و حقوق افراد است قابل تعدیل نیست. نشست استانبول، معامله مردان بر حقوق زنان. علی موسوی، تحلیل از خبرگزاری افاق. نشست استانبول در آستانه برگزاری است، نشستی که انتظار می رود در یک بار دیگر سرنوشت آینده افغانستان به دست قدرت‌های خارجی رقم بخورد. این شاید بدیهی ترین واقعیت باشد که درباره این نشست وجود دارد، با این تفاوت که این بار اهداف و اولویت‌های استراتژیک بازیگران بزرگ فرق می کند. برخی اولویت‌ها حذف شده و به جای خود یک اهداف تازه ایجاد است. یکی از موارد حقوق زنان و نقش آنها درباره آینده سیاسی اجتماعی افغانستان است. رئیس کمیسیون حقوق بشر حضور کمرنگ زنان در نشست صلح استانبول را نگران کننده و غیر قابل قبول خوانده می گوید که به نظر می رسد در این نشست مشورت ها عمدتاً از سوی رهبران مرد انجام می شود. رئیس کمیسیون حقوق بشر گفته است تا 10 روز آینده نشست ترکیه برگزار می شود، اما نه ارگ ریاست دیمونی، نه شورای مصالحه ملی، نه سازمان ملل، نه زلمه خلیزاد، نماینده بیگی آمریکا برای صلح افغانستان، نه میزبان های نشست استانبول و نه هم طالبان. هیچ کدام در مورد آجندای میکانیزم و نتیجه مورد نظر این نشست به مردم افغانستان چیزی گفتند. خانم اکبر افزوده است که در این نشست هیچ نقش برای کمیسیون حقوق بشر، جامعه مدنی و قربانیان جنگ تعریف نشده و به نظر می رسد که این نشست و مشورت هایی که در آن صورت می گیرد عمدتاً توسط رهبران مرد انجام می شود. تا اکنون هیچ وضاحت در مورد نقش دو تیم وجود ندارد. و گفته او، در نظر گرفتن نشست جانبی برای فعالان حقوق زن و نمایندگان جامعه مدنی به جای اشتراک این نیروها در نشست صلح مؤثر نیست. این نگرانی کاملا بجا و مشروع است، زیرا زنان در حال از دست دادن نقش و جایگاه اصولیشان در این لحظه اساس و سرنوشت ساز هستند. یکی از دلایل این امر آن است که بزرگترین بازیگر یعنی امریکا دیگر برای حقوق زنان افغان و آینده آنها مبارزه نمی کند، هزینه نمی پردازند و این هدف را مبنای تعامل یا تقابل خود با جریان های دیگر قرار نمی دهد. بسیار چیزهای تغییر کرده است، اما برای زنان افغان هیچ تغییر نگران کننده از این نیست که طالبان می آیند بدون اینکه تضمین درباره امنیت، مسنونیت، تامین حقوق سیاسی و اجتماعی زنان و بهره برداری آنها از حقوق ساده و پیش افتاده مانند آموزش و حضور در اجتماع وجود داشته باشد. با کسی مسئول یا تحول بزرگ است. آمریکا همان کشوری که آمده بود تا زنان افغان را از اسارت در مثلث جهل و جنگ و جبر نجات دهد و آن را شریک سیاست و قدرت و جامعه و فرهنگ سازد.